Would you just confirm that that statement is correct and just mention the issue of arrest of your brother? بعد اون شهادت رو من خودم نوشتم اون الان همین دست شما هستش و کاملا صحت داره یه سری مدارک هم به اونا زمینه شده که اون مدارک هست یکیش هستش به اصطلاح خود اعلامیه‌ای که اونها بعد از اعدام توی خیابونهای اون شهرستان زدن دیوارا توش نوشتن که برادر من به واسه سه نفر دیگه با هم اینجا اعدام شدن بعد در مورد این اعلامیه من فقط یه عنوان این میخوام مطلب بکنم که یعنی میخوام ذکر بکنم که بهش تاکید بشه که ببینیم که این جنایت و اینها در چه حدیه که اونم عنوانش اینه که میگه که حالا به انگلیسی میگم اینطوری که میگه kill them Until the sedition is eradicated. و نظام خدا تشکیل شود. این عنوانی بود که مثلا برای این اعدام ها انتخاب کردن. یعنی هیچ توش چیزی چرا یعنی برادر من و بقیه چه کار کردن که باعث اعدام میشدن مطرح میشه فقط این جمله مطرح بعد مدارک دیگه هم هستش که اینا توی روزنامه همون موقع چاپ کردن قشنگ اونجا نوشته که به دستور دادگاه های انقلاب اسلامی ایران اینا محکوم شدن و بعد معلوم نیستش که اینا زیر شکنجه مردن کشته شدن یا اینکه با اعدام کشته شدن اینا رو یعنی اینا میتونستن اینا یعنی میتونستن قشنگ اینا این چهار نفر رو با هم ببرن توی اون بیابونا بعد یه تیر خلاص هم دارن که از طرف مردم روستایی اونجایی که زندگی کردن این شنیدن ولی اینکه اینا کجا کشته شدن توی اعدام یا توی زندان زیر شکنجه این هیچ معلوم نیست این در واقع توی روزنامه نوشته شده که اونا اعدام شدن تو توسط کی این بله Mr. Kapic, your brother was arrested in September 1981, is that correct? بله, درست. How old was he at the time? 27. And he was executed by in December 1981. So, سه ماه و نیم توی زندان بود. سه ماه و نیم رو به اصطلاح شکنجه کردن و در یک دادگاه شاید 5 دقیقه‌ای اینو محکوم کردن و بعدش اعدام کردن. He was a member of Fedayeen organization. Is that correct? بله اون ایشون عضو فدائیان بود منتها توی روزنامه ها اینو معلوم نیست به چه گروههایی نوشتن ولی خب ایشون در طرف فدائیان بود بله Did your family manage to get the body of your brother there? نه جنازه، نه دادگاه، نه هیچی به خانواده ما تحویل داده نشد اینو بعد از اعدام به خانواده ما اطلاع دادن که برادر من اعدام شده بعد دیگه خانواده ما خودشون رفتن تو شهرستان از این بپرس، از اون بپرس و هم مردم اون شهر بودن که به اصطلاح راهنمایی کردن که این جسد برادر ما کجاست، چی شد یعنی هیچ مرجع قانونی هیچی نکرد
که چرا هیچ چیز رو تایید نکردم، هیچ. فقط هم یه تلفنی کردم به یک خانواده های یور مرتب، گفتن که این بیمان شده هم. بعد خانواده ما رفتن توی بیابونای اون شهرستان، اصلا معلوم کجا هست، یعنی همین میگم مردم اونجا خانواده من بردن این طرف اونجا اونجا راه میشون دادن و پیدا کردن. بعد این چهار نفر که با هم اعدام شده بودن جسدشون همین دون انداخته بودن بالای این تپا یه منطقه دور افتاده بود. اونجا هم که سگای وحشی اومده بودن قسمتا بدنهای اینا رو خورده بودن. بعدش همین مردم روستایی بودن که اومدن اونجا یه سری سم یه سری دوا دوربر این اینا ریخته بودن که به صلاح سگا نتونن بخورن. خود همین مردم روستایی اینها رو اونجا به صلاح یه قبضه موقتی خیلی سطحی اینا رو اونجا چار کردن. Do you have personally, or did some people have personally or witnessed that he was tortured? Is there evidence that he was tortured that you could provide for us? بله، این فقط تنها شاهدی که بوده مثلا خانواده من بودن که رفتن اونجا مثلا قبر درست کردن توی همون بالای تپه ها. اینا خودشون جسد رو دیدن، خواهر من، مادر من اینا جسد رو دیدن، متلاشی شده بود، ولی خب تشخیص دادن، شناسایی کردن که این جسد از برادرم. این شاهدی بود که مثلا هستش، ولی از نظر اینکه کسی شکنجه ها رو دیده باشه فقط اینو میتونم بگم که بعد از اعدام اینا چند وقت بعد اومدن خونه ما تو بسیار توی شهرستان دیگه هستیم. ما اومدن تو خونه ما یک دمایی که اونجا داشتیم برای بسیار عزاداری و این چیزا جلوی تمام خانواده، جلوی تمام مثلا اهل محل مردم، دو سه تا جیب سرباز و پاسدار و همه چی فرستاده بودن اونجا. اومدن تو و برادر کوچکتر من که تقریبا نمیدونم 16-17 سال داشت اینو به زور گرفتن با اسلحه و همه چی بردن گذاشتن تو ماشین. که به صلاح مادرم خیلی مقاومت کرد، اینو چی کردن به صلاح مادرم برادرم رو دورش رو گرفت با دست خودش چسبون به بردم که اینو نبرم چون ببرم که تموم شد. ولی همونجا جلوی همه این سربازه به صلاح اصله هستی رو کشیدن گذاشتن به سر بردم که مادرم گفتن اگه بلش نکنی ما میکشیمش، همین شده شما میکشیمش که دیگه مادرم مجبور شد ولش کرد بردنش. بعدش تا یه ماه برادر کوچکترم اونجا توی زندان شکنجه کردن به انواع مختلف که تا هنوز که هنوز این نمیتونی صحبت کنی، نمیتونی تعریف کنی که اینو در رابطه با هم بود. که یه هدفشون این بود که به صدا ما دست از ادامه کار رو اینکه دنبال چرا برادرم ادامه شد رو بگیریم. یه هدفشون این بود که مثلا مردم دوروبر ما رو، خانواده ها، آشنا ها، دوستان همه اینا رو بترسونن، یه جبه ترس و رو ایجاد بکنن که کسی دنبال پیگیری این اعدام و یا اینکه حرکت های دیگه ای باشه نکنن. ولی بعد از یه ماه برادر من رو از زندان آزاد کردن چون جوان بود، اصلا بخشه بود، نمیدونی چه خبره. اینو آزادش کردن، زندش کردن یه جایی تو بیابون و که خودش رو پیدا کرد اومد. Thank you.